توی این جلسه به طور خاص می‌خوایم در مورد جداول صفحه 53 تا 57 با هم دیگه صحبت بکنیم که مربوط هست به کنترل‌های کمانش موضعی که ما بر اساس اونها میتونیم تشخیص بدیم که مقطع ما آیا فشرده، غیر فشرده و یا لاغر هست. برای اینکه بتونیم از این جدول‌ها استفاده بکنیم باید بدونیم که این B و H هایی رو که توی این جداول اومده رو ما باید چطوری در نظر بگیریم که لازم هست بریم سراغ صفحه 51 و 52 تا بتونیم B و H خودمون رو ببینیم بر چه مبنایی باید توی مقاطع مختلف در نظر بگیریم. توی اکثر آموزش‌ها میان و این جداول رو برای ما میذارن و بعد از اون لازم هست که ما بریم سراغ همون صفحه 51 و 52 تا ببینیم B و H چی هستن. من توی این جلسه میخوام به طور عکس عمل بکنم، یعنی اینکه ببینیم B و H رو چه تعاریفی براشون آورده و بر اساس اون بریم سراغ جدول ببینیم که اون تعریف مربوط به کدوم یکی از این ردیف‌های این جداول میشن. توی جلسه دوم از فصل کمانش موضعی هستیم. در مورد اجزای تقویت شده و تقویت نشده به طور خاص میخوایم صحبت بکنیم تا تفاوت اونها رو اگر ما متوجه بشیم در ادامهش میتونیم B و H رو تشخیص بدیم و در نهایت میتونیم تشخیص بدیم که اون مقطع ما یا جزئی که توش اون مقطع استفاده شده آیا فشرده، غیر فشرده و یا لاغر هست. برای همین ابتدای کار ما میریم و یک مروری رو روی جلسه گذشته میکنیم تا رابطه کلی کنترل کمانش موضعی رو یک یادآوری در موردش کرده باشیم و در ادامه میایم بر اساس اجزای تقویت شده و تقویت نشده با هم دیگه به طور مفصل صحبت میکنیم. در انتهای این جلسه هم یک نکته خیلی مهمی است در رابطه با اینکه چرا ما صفحه 39 تا 50 مبحث دهم خودمون رو ازش صرف نظر کردیم و فعلا در موردش بحثی نکردیم. من محمد هستم، خوشحال میشم که اگر هنوز توی این کانال سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدید و اگر هنوز عضو کانال اینستاگرام و تلگرام نشدید این کار رو انجام بدید. فایل پاورپوینت جلسات رو هم مثل همیشه میتونید توی کانال تلگرام بهش دسترسی داشته باشید. اما من یک یادآوری خیلی مختصری رو میکنم در مورد رابطه کلی کمانش موضعی که توی جلسه اول روابطش رو اثبات کردیم و من صرفاً یک یادآوری رو میکنم چون که حالا موقعی که بریم سراغ جداول به این روابط احتیاج داریم. گفتیم که اون تنش بحرانی که توی ستونها برای ما اهمیت داره رابطه F کریتیکال برابر P2E به کائل آرم به توان 2 هست که موقعی که ما می اومدیم و اون رو بزرگتر از Fy قرار میدادیم این اطمینان رو داشتیم که اون ستون ما تحت اثر پدیده کمانش به ناپایداری نمیرسه و باعث میشه که تحت تنش تسلیم اون اتفاق نامطلوب برای ما بیفته و خب اون سازه ما یا همون ستون ما پایداری و مقاومت خودش رو از دست بده. اما رفتیم سراغ ورق‌ها و بر اساس همون کتاب آقای دکتر ازهری و رابطه دیفرانسیلی دیدیم که در نهایت رابطه‌ای که برای ورق‌ها وجود داره F کریتیکال هست که بر همون مبنا و حالا با یک ضریب اطمینانی که می‌خوایم یک حاشیه اطمینانی برای خودمون در نظر بگیریم که من توی جلسه قبلی در مورد این FS باهاتون صحبت نکردم اومدیم و F کریتیکال خودمون رو بالاتر از FS FY قرارش دادیم که من ممنون میشم توی کامنت ها برام بنویسید که چرا لازم هست که یک ضریب اطمینان رو هم لحاظ بکنیم علاوه بر این که علاقه‌مند هستیم که F کریتیکال ما بزرگتر از FY باشه تا اون پدیده کمانش موضعی برای ما اتفاق نیفته. و با طرفین وسطینی که کردیم در نهایت دیدیم که بیتیوم ما باید کوچکتر از این رابطه باشه و دیدیم که کل این بسته بندی رو میتونستیم برابر به آلفا بذاریم چون که کل پی و نو ثابت هستن و چیزی که متغیر هست و بسته به اون نوع ورق ما بارگذاری و شرایط مرزیش داره اون کا برای ما مشخص میشد و در نهایت آلفا. میدیدیم که برای اینکه کمانش موضعی توی اجزای مقاطع ما اتفاق نیفته لازم هست که نسبت بیتیوم ما کوچکتر از این رابطه باشه که میتونیم بیتیوم رو برابر لاندا در نظر بگیریم که اون لاغری اون اجزای ما هستن و حالا بر اساس این آلفا میایم لاندای آر و لاندای پی رو آیین نامه و جداول برای ما ارائه میکنن که ما اگر اون کنترل ها رو انجام بدیم و بیتیوم یا لاندای ما کوچکتر از لاندای آر یا لاندای پی باشه
و یا حتی بین این مقادیر باشه، ممکن هست که وضعیت اون ورق ما توی حالت فشرده، غیر فشرده و لاغر قرار بگیره. قبل از اینکه من برم سراغ اون جداول، میپردازیم به اینکه ببینیم توی آیین نامه برای ما چی آورده. خب توی صفحه 50 برای ما الزامات مقاطع اعضای فولادی رو آورده که من سعیم این نیست که بیام و کل مطالب رو براتون بخونم. ما توی فصل کمانش موضعی در مورد بند 1 تا 4 با هم دیگه صحبت کنیم و بند 5 رو توی فصل کشش بهش میپردازیم. توی الزامات عمومی برای ما گفته که تامین پایداری کل سازه، تمامی اعضا مثل تیرها و ستونها و نیز تمامی اجزای تشکیل دهنده این اعضا که میتونه بال اون و یا جان اون باشه، از الزامات تحلیل و طراحی هستن. پایداری اجزای تشکیل دهنده مقاطع اعضای همون کمانش موضعی رو ما توی این بخش و توی این فصل میخوایم در موردش صحبت بکنیم. موقعی که میریم سراغ طبقه بندی مقاطع از منظر کمانش موضعی، میبینیم که آیین نامه رو اونها رو توی 2 تا دسته بندی برای ما قرار داده. طبقه بندی از منظر کمانش موضعی برای فشار محوری، یعنی موقعی که ما یک ستون داریم و کل اون ستون ما تحت بار محوری قرار داره، و طبقه بندی دیگه که برای ما در نظر گرفته از منظر کمانش موضعی برای لنگر خمشی هست، یعنی موقعی که ما با یک تیر سر و کار داریم و یک باری حالا چه گسترده چه متمرکز روی اون قرار میگیره، باعث میشه که بالای محور الاستیک ما خب فشارهایی توی بال و جان این مقطع تیر ما وارد بشه، که همونطور که توی جلسه گذشته گفتیم چیزی که برای ما توی سازه های فولادی اهمیت داره فشار هست که منجر به پدیده کمانش کلی و کمانش موضعی میشه و ما لازم هست که بیایم و از این با تمهیداتی که برای خودمون در نظر میگیریم که همون نسبت عرض به ضخامت اون اجزای مقطع ما هست که میتونه بال و یا جانش باشه، وضعیت مقطع خودمون رو بررسی بکنیم، چون که توی بعضی از طراحی ها ما مجاز نیستیم به عنوان مثال بیایم از مقطع با اجزای لاغر استفاده بکنیم که حالا توی فصل های آینده به اون مطالب میرسیم. به طور کلی موقعی که ما سراغ کمانش موضعی برای فشار محوری میریم، میبینیم که آیین نامه مقطع رو برای اجزای غیر لاغر و لاغر تقسیم بندی کرده که حالا گوشه کتاب خودتون بنویسید که اگر لاندای ما کوچکتر مساوی لاندای آر باشه ما اون رو غیر لاغر میگیم، و اگر لاندای ما یا همون نسبت بیتیوم ما بزرگتر از لاندای آر و اون چیزی که آیین نامه مشخص کرده باشه برای حالا مقاطع مختلف، اون جزء مقطع ما لاغر هست. و همینطور برای کمانش موضعی برای لنگر خمشی اونها رو به 3 تا دسته‌بندی تقسیم کرده. اگر کوچکتر از لاندای پی باشه که توی جداول صفحه 53 تا 57 اومده، کوچکتر از لاندای پی باشه مقطع ما فشرده است. اگر لاندا بین لاندای پی و کوچکتر مساوی لاندای آر باشه غیر فشرده، و اگر بزرگتر باشه هم که لاغر هست. یک نکته رو که من توی جلسه گذشته براتون نگفتم این هست که توی مقاطع فشرده به مقطعی گفته میشه که در درجه اول بال اونها به طور سراسری و پیوسته به جان اونها متصل باشه، یعنی اون جوش ما به طور سراسری و به طور پیوسته توی کل طول عضو ما قرار داشته باشه و وجود داشته باشه. توی صفحه 53 و 54 اون 2 تا جدولی هست که مربوط هستن به اجزای فشاری، اما نکته‌ای که برای اجزای فشاری وجود داره این هست که آیا اون جزء فشاری اون مقطع ما از یک لبه مقید هست یا از 2 لبه مقید هست. در مورد این که چرا اصلا 2 تا جدول وجود داره، علتش همین هست. ما موقعی که یک ستون داریم ممکن هست که بخوایم بال اون رو بررسی بکنیم و یا جان اون رو بررسی بکنیم. اگر این مقطع آی شکل رو به عنوان مثال در نظر بگیرید، جزء با یک لبه مقید رو به اون جزئی میگن که از یک طرف فقط مقید باشه. به عنوان مثال اگر این بال رو ما در نظر بگیریم فقط توسط جان مقید شده، اما اگر جان این مقطع رو در نظر بگیریم میبینیم که توی جدول دوم برای ما آورده اگر 2 لبه مقید باشه
منظورش جان هست توی اکثریت مواقع. خب میبینیم که هم از بالا مقید شده جان ما و هم از پایین. به این علت هست که ما 2 تا جدول داریم برای اجزای فشاری خودمون. اجزای فشاری با یک لبه مقید که عموماً تعبیر به همون بالهای مقاطع ما میشن و همینطور برای اجزای فشاری با 2 لبه مقید هم خب عموماً برمیگرده به جان مقاطع که حالا توی جلوتر من مفصلتر در موردش صحبت کنم وقتی که مثالهاش رو میخوایم بزنیم. برای کمانش موضعی هم به همین ترتیب هست که براتون گفتم. اجزای فشاریش که ممکن هست بال و یا جان اون باشه تحت اثر خمش میتونه از یک لبه مقید باشه یا از 2 لبه مقید باشه. و نکته خاصی هم که وجود داره در مورد اجزای فشاری تحت اثر خمش، میدونیم که ما با 2 تا پارامتر داریم، لاندای آر داریم و لاندای پی، تا بتونیم اون مرز فشردگی و غیر فشردگی و لاغر بودن مقطع خودمون رو تشخیصش بدیم. اما خب اگر به این جداول بخوایم مراجعه بکنیم و بعد از اون بیایم ببینیم H و حالا B چی هستن، خب دردسرهای خاص خودش رو داره و باید مدام دنبال اونها توی صفحه 51 و 52 بگردیم. کاری که من براتون انجام دادم به طور عکس هست، همونطور که ابتدای جلسه گفتم. ما میریم سراغ صفحه 51 و به ترتیب هر کدوم از اونها رو پیش میبریم و ببینیم که برمیگرده به کدوم یکی از این ردیف‌ها. من این چیزی رو که اینجا براتون آوردم که ردیف 1 تا 9 هستن مربوط میشه به همون جداولی که برای اجزای فشاری هستن که میتونه یک لبه مقید و یا 2 لبه مقید باشن و این جدولی که اینجا و اینجا براتون آوردم مربوط میشن به اجزای فشاری که تحت اثر خمش هستن که ردیف‌های 10 تا 21 رو شامل میشه که این ردیف 21 نسبت به ویرایش قبلی اضافه شده به این جداول. اما میریم سراغ بند 10.2.2.3 پهنای آزاد اجزای با یک لبه مقید. اگر سراغ الف بریم میبینیم که برای ما گفته برای بالهای نیمرخ‌های آی و بالهای نیمرخ‌های سپری پهنای آزاد یا همون بی رو که حالا هر کدوم از این بندها رو من براتون میگم، شما کنار کتاب خودتون بنویسید. مثلا به عنوان مثال بند الف رو بنویسید، مربوط میشه به ردیف 1 و 10. گفته که پهنای آزاد یا بی اونها برابر هست با نصف پهنای کل بال اونها. یعنی اگر شما پهنای کل بال رو در نظر بگیرید، اون رو تقسیم بر 2 بکنید، میتونید برسید به بی خودتون و اون بی و ضخامتش هم که مشخص هست، اگر کوچیکتر از اون لانده آر باشه خب مقطع ما غیر لاغر هست و اگر بزرگتر از این مقداری باشه که اینجا هست که خب یک مقدار ثابت و مشخصی داره برای حال تنش تسلیم های مشخص، میتونیم تعیین بکنیم که وضعیتش آیا غیر لاغر و یا لاغر هست. توی قسمت ب برای ساق‌های نیمرخ‌های نبشی، بالهای نیمرخ‌های ناودانی و نیمرخ‌های زد، پهنای آزاد رو گفته معادل کل بعد اسمی بال باید در نظر بگیرید که میتونید کنار اون بنویسید مربوط میشه به ردیف 3 ردیف 12 و ردیف 13 این جداول که خب کاملا مشخص هست. بی رو ما باید کل عرض اون بال نبشی خودمون، حالا جفت نبشی باشه که حالا لقمه‌ای وسطش قرار گرفته و همینطور الی آخر. اگر ما یک نبشی تک داشته باشیم و اون رو تحت بارگذاری قرار بدیم و حال اون نبشی ما به صورت یک تیر باشه، میبینیم که توی قسمت فوقانی اون تحت فشار قرار گرفته. اما اون چیزی رو که برای ما گفته به عنوان بی در نظر بگیرید کل ارتفاع اون بال نبشی ما هست که حالا ممکن است نبشی ما به صورت قائم باشه و یا خوابیده باشه. توی حالتهای مختلف باید ببینیم که چه قسمتی تحت فشار قرار گرفته. اگر لنگر خمشی ما مثبت باشه خب نسبت به اون محور خنثی ما میبینیم که قسمت بالایی تحت فشار هست و اگر لنگر ما منفی باشه خب باید اون قسمت پایینی رو براش این کمانش های موضعی رو کنترل بکنیم.
توی قسمت پ مربوط میشه به ردیف‌های 2 و ردیف 11 که برای مقاطع ساخته شده از ورق هستن یا همون تیر ورق هایی که ما استفاده میکنیم. گفته که برای مقاطع ساخته شده از ورق پهنای بی برابر فاصله آزاد لبه های ما هستن تا اونجایی که تا اولین ردیف پیچ یا خط جوش. یعنی اگر جوش ما اینجا قرار گرفته و ما اینجا رو جوش زدیم، ما باید بی رو از اینجا تا اون قسمتی که جوش رو اعمال کردیم در نظر بگیرید. شکل هایی که توی حالا مبحث دهم خودمون اومده، علیرغم حالا اینکه کیفیت نسبتا خوبی داره، باز هم اون ابعاد رو به صورت خوب و دقیق شاید داخلش نتونید ببینید که من توصیه میکنم به مرجع اصلی اون یا که AIST 360 هست مراجعه بکنید که من لینکش رو قبلا براتون توی کانال تلگرام گذاشتم و حالا 2 مرتبه اون رو توی بخش دیسکریپشن همین ویدیو هم میذارم و از توی کانال تلگرام میتونید دانلودش بکنید که با وضوح خیلی بالاتر و بهتری میتونید این بی ها و اچ هایی که توی این جداول مشخص کرده رو توی اون مرجع هم ببینید اگر حالا با اینها ابهامی دارید. خب برای مقاطع ساخته شده از ورق هم دیدیم که برای ما گفته بی رو چطوری باید در نظر بگیرید. اگر یک نبشی رو اومدین به یه مقطع خودتون جوش دادید، بی اون رو به عنوان مثال باید 2 مرتبه فاصله لبه آزاد در نظر بگیرید تا اینجایی که رسیده به اون جان تیر ورق ما. نکته‌ای که وجود داره توی ردیف 2 و 11 این هست که KC و FL رو هم ما توی تشخیص اینکه حالا لاندای آر یا لاندای پی ما چی هست میبینیم که من توی جلسه آینده میام خیلی مختصر در مورد KC و FL باهاتون صحبت میکنم که اونها رو باید چطوری به دست بیاریم، چون مبحث این جلسه ما به اندازه کافی طولانی هست و حالا با یک سری مطالب اضافه تر که حالا انتهای این جلسه بهتون میگم در موردش توی جلسه آینده با هم دیگه صحبت میکنیم. اما موقعی که میریم سراغ سپری ها نکته جالبی برای ما وجود داره. ما اگر دقت بکنیم توی تیغه جان سپری ها که مربوط به حالا ردیف 4 و 14 میشه، میبینیم که منظور آیین‌نامه از موقعی که میگه از یک لبه مقید باشه تا جایی هست که اون محل اتصال جان ما به بال سپری ما وجود داره و اما موقعی که بخواد اون دی رو براش در نظر بگیره یا پهنای آزاد رو در نظر بگیره، ارتفاع کل اون سپری رو ما باید در نظر بگیریم و نسبت دیتیوم رو بعد بیایم با این مقادیری که برای ما اینجا گفته کنترل بکنیم که این مقدار 1.52 نسبت به ویرایش قبلی تغییر کرده. توی ویرایش قبلی 1.03 بود یا 3 بود که توی این ویرایش به این مقدار تغییر پیدا کرده. خب این چیزایی که براتون گفتم توی ردیف‌های الف و ت همونطور که توی عنوانش بود برای پهنای آزاد اجزای با یک لبه مقید بود که عموما دیدیم مربوط میشه به بالهای مقاطع ما یا همون بی ها به غیر از سپر جان رو به عنوان یک جزء با یک لبه مقید لحاظ کرده. اما میریم سراغ صفحه 52 جایی که درباره پهنای آزاد اجزای با 2 لبه مقید برای ما صحبت کرده. ردیف الفش مربوط میشه به ردیف های 5 و 15 این جداول. H رو برای ما گفته توی مقاطع آی شکل که با 2 محور تقارن هستن و یا جان مقاطع ناودانی باید بگیرید. Hش رو چطوری باید در نظر بگیرید؟ برای جان مقاطع نورد شده دقت بکنید به این کلمه نورد شده. H عبارت است از فاصله بین نقاط شروع گردی ریشه اتصال جان به بال. توی این شکل ها اگر دقت بکنید، حالا من اینجا مثالش رو براتون میگم، همونطور که میدونید توی مقاطع نورد شده ما موقعی که از بال میخوایم برسیم به جان یک انحنای اینجا وجود داره که حالا اون رو به شعاع انحنا یا حالا با پارامترهای مختلفی نشونش میدن. یه آری وجود داره. گفته موقعی که شما میخواین این H رو لحاظ بکنید باید بیاید که
اون قسمتی رو که بعد از اون خم وجود داره رو به عنوان H خودتون در نظر بگیرید. وقتی که سراغ قسمت B میرسیم به ردیف 16 این جداول. در مورد ردیف 16 جان مقاطع آی شکل با یک محور تقارن هست که در مورد این ردیف به طور خاص، چون که محاسبات اون یک مقدار پیچیده است و ما باید بدونیم MP و MY رو باید چطوری به دست بریم که من قبلا توی فصل 1 درباره‌اش صحبت کردم و اینکه اصلا HC و HP چی هستن. ما ردیف 16 رو موکول میکنیم به موقعی که سراغ فصل خمش و طراحی خمشی رفتیم که توی کتاب سری عمران هم همین کار رو انجام دادن و ردیف 16 رو موکول کردن به فصل خمش. اما خب به طور کلی اگر خودتون خب یک مقدار هم مطالعه بکنید با توجه به مطالبی که من توی فصل گذشته براتون گفتم، قطعا میتونید این مقدار رو محاسبه بکنید و کنار حالا اون قسمت B میتونید بنویسید مربوط میشه به ردیف 16. قسمت P برای مقاطع جعبه‌ای ساخته شده از ورق هست که اگر ما به این جداول دقت بکنیم مربوط میشه به ردیف 8، ردیف 19 و ردیف 21. مقاطع جعبه‌ای ساخته شده از ورق همون مقاطع حالا عموماً باکس های بسته‌ای هستن که ما اونها رو اومدیم با استفاده از تیرورق خودمون ساختیم، برعکس مقاطع HSS که حالا جلوتر در موردش صحبت میکنیم که اینها کارخونه‌ای هستن و توی کارخونه ساخته میشن و با استفاده از حالا رول کردن اون مقاطع و حالا جوشی که در امتداد اون انجام میدن و حالا با تکنولوژی های مختلف که میان اون قوطی های HSS رو تولیدشون میکنن. اما برای ما گفته که برای مقاطع جعبه‌ای ساخته شده از ورق پهنای B و H عبارت از فاصله بین دو خط جوش هست که اگر دقت بکنید کاملا برای ما مشخص است. اگر جوش ما توی این قسمت ها واقع شده باشه، فاصله B ما دقیقاً از اونجایی هست که جوش ما، خطوط جوش ما قرار گرفته. توی این شکل مراجعه بکنیم، چه شکلی که حالا توی مبحث دهم ما یک مقدار کم رنگ هست که تقریبا همین شکلی هست که اینجا چرخیده و اسمش رو H گذاشته و همینطور بالهای مقاطع جعبه‌ای ساخته شده از ورق. اینها برای مقاطع فشاری هستند و اینها برای مقاطعی که تحت خمش هستند و نکته خاص دیگه این نداره. و موقعی که سراغ قسمت ت میریم برای ورق‌های پوششی برای ما گفته که مربوط به ردیف‌های 7 و 18 میشن که حالا دو مرتبه برای ورق‌های پوششی که همون وصله های ما هستن و ورق‌های دیافراگما یا همون ورق‌های پیوستگی که هستن که توی ستون ها ازشون استفاده میکنیم، گفته که این بی رو باید مقدارش رو چقدر در نظر بگیرید. پهنای بی عبارت از فاصله بین دو ردیف پیچ هستن، یعنی ببینید پیچ هاتون کجا هستن و فاصله این دو تا پیچ ها میشن مقدار بی و یا دو خط جوش. نکته قابل توجهی که اینجا وجود داره اینه که چرا ما میایم این مقاطعی که حالا توی ردیف 7 و 18 قرار دارن رو بهشون میگیم که با دو لبه مقید هستن. ببینید ما میخوایم خب این مقطع رو بررسی بکنیم، این جزء حالا وصله یا اون ورق‌های دیافراگم رو موقعی که میخوایم بررسی بکنیم اگر به این شکل ها دقت بکنیم یک بار از این طرف مقید شدن توسط بال و از اون طرف هم توسط این پیچ ها یا این جوشی که از این طرف و از این طرف قرار داره مقید شده که گفتم شاید کمتر کسی بهش توجه بکنه. گفتم این رو هم به عنوان یک نکته براتون بگم که علتش این هست که ما اونها رو جزء اجزایی قرار میدیم که دو تا لبه مقید دارن. بعد از اون هم سراغ قسمت 3 بریم، در مورد مقاطع تو خالی مستطیل شکل یا همون مقاطع HSS برای ما صحبت کرده. ردیف هایش هم که مربوط به ما میشه ردیف 6 هست، ردیف 17 و ردیف 19. خب برای ما گفته که B رو
توی دو حالت میتونید به دست برید، چه B و چه H رو اگر بخواید لحاظ بکنید. اگر این شعاع خم برای شما مقدارش مشخص باشه، یعنی بدونید این گردی که توی مقطع HSS شما وجود داره مقدارش چقدر هست، بیاید کل این عرض قسمت داخلی رو در نظر بگیرید، یعنی داخل تا داخل اون رو، فاصله بر تا برش رو در نظر بگیرید و 2 تا R رو از اون کم بکنید، 2 تا ضخامت R رو از اون مقدار کم بکنید. حالا چه توی ارتفاع باشه و چه توی عرض باشه میتونید این کار رو انجام بدید تا B و H خودتون رو به دست بیارید. اما اگر اون R برای شما یا اون گردی مقطع HSS تون مشخص نبود، بیاید و اون عرض کلی رو در نظر بگیرید، یعنی پشت تا پشت مقطع خودتون رو لحاظ بکنید و 3 برابر ضخامت اون مقطع HSS تون ازش کم بکنید تا بتونید برسید به این B که باید توی این روابط در نظر بگیرید. و در نهایت هم توی قسمت جیم در مورد مقاطع تو خالی دایره‌ای برای ما گفته که مربوط بشه به بند ردیف 9 و 20 که گفته دی خودتون رو باید اون قطر خارجی در نظر بگیرید و تقسیم بر تی بکنید و حالا با اون لاندای آر و لاندای پی خودتون مقایسه بکنید تا بتونید تشخیص بدید مقطع شما توی چه وضعیت و شرایطی قرار داره. این کلیت چیزی بود که من حالا سعی کردم به یک سبک متفاوتی براتون در مورد کمانش موضعی و تشخیص اجزا از نظر حالا اون کمانش موضعی براتون بگم. اما ابتدای جلسه براتون گفتم که چرا ما از صفحه 39 تا 50 خودمون صرف نظر کردیم در حال حاضر. توی این قسمت که حالا الزامات طراحی رو برای ما گفته، توی قسمت 10.2.1 که مربوط میشه به شرایط الزامات تحلیل و طراحی برای تامین پایداری، مطالبی هست که همونطور که از اسمش مشخص است برای تحلیل و طراحی هستن برای تامین پایداری، که باید ما کلیه این مطالبی که توی طراحی کششی، فشاری، خمشی و همینطور مقاطع اجزای فولادی هستن که همین کمانش موضعی هست که الان در موردش صحبت میکنیم، ما باید کل این مطالب رو یاد بگیریم و بعد از اون بریم در مورد تحلیل و طراحی با هم دیگه صحبت کنیم و در واقع موقعی که بخوایم بریم سراغ نرم افزارها لازم هست که با این الزامات پایداری آشنایی پیدا بکنیم. اما خب در مورد تامین پایداری بدونید که در مورد آثار مرتبه دوم پی دلتای کوچیک و پی دلتای بزرگ با ما صحبت کرده. اینکه روش‌های تحلیلی به طور کلی چیا هستن، تحلیل مرتبه دوم، و در مورد یک سری موارد دیگه هست که ما انشالله توی یک فصل جداگانه موقعی که حالا به انتهای مباحث خودمون رسیدیم در موردش صحبت می‌کنیم که چه کتاب سری عمران و چه کتاب مؤسسه سرا هم همین کار رو انجام دادن و بهتر هست که در مورد این مطالب اونجا با هم دیگه صحبت بکنیم. لازم دونستم که این نکته رو هم براتون بگم که نگران این قضیه نباشیم و ما انشالله در مورد اونها هم حتما با هم دیگه صحبت میکنیم. توی جلسه آینده میریم در مورد یک سری نکات تکمیلی با هم دیگه صحبت میکنیم، به عنوان مثال همون KSC و FL که توی جداول وجود داشت و همینطور خب ما یک سری مقاطع داریم که مقاطع مختلط هستن، مقاطعی که ترکیبی بتون و فولاد هستن، چه حالا مقاطعی که پر شده با بتون هستن و یا مقاطع فولادی که توسط بتون احاطه شدن که ما اونها رو اسمشون رو مقاطع مختلط میذاریم. در مورد اونها من توی جلسه آینده انشاءالله باهاتون صحبت میکنم. خیلی ممنون هستم که تا انتهای این جلسه با من همراه بودید. حتما توی کانال اینستاگرام و تلگرام هم عضو بشید و از مطالب این کانال ها هم استفاده بفرمایید. تا جلسه آینده که لینکش رو براتون میذارم، شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.